زندگی روزمره مردم کره شمالی به دلیل حکومت بسته و محدودیت‌های شدیدی که دولت اعمال میکنه به طور کلی با اون چه در بسیاری از کشورهای دیگه رایجه متفاوته. اونا حتی مدل موهاشون رو باید با نظر دولت کوتاه کنن، چه برسه به سفر و کار و معیشتشون. تا آخر این ویدیو همراه من باش تا تفاوت این مردم رو با دنیا ببینی. دولت کره شمالی دسترسی مردم به اینترنت جهانی و رسانه‌های خارجی رو به شدت محدود کرده. کیم جونگ اون فقط میخواد مردم مسائل و اخبار رو از تنها شبکه داخلی که اسمش کوانگ میونگه ببینن که همش اطلاعات کنترل شده دولتی رو پخش میکنه. دسترسی به روزنامه‌ها و تلویزیون و رادیو به شدت تحت کنترل و نظارت دولته و هر گونه رسانه‌ای که از خارج بخواد وارد بشه غیر قانونیه. مردم نمیتونن آزادانه از اطلاعات جهانی بهره مند بشن و شبکه داخلی مدام علیه رسانه‌های خارجی تبلیغ میکنه. قدیمی‌ترا و بزرگترا از اینکه همه چی توی زمان جنگ ایران و عراق کپنی بود یادشونه. از قند و شکر گرفته تا اکثر مایحتاج زندگی مردم. باورت میشه کره شمالی هنوز به همین سیستم اداره میشه؟ اونجا هم نظام کپنی وجود داره برای توزیع غذا که اونم تحت کنترل دولته. بسیاری از مردم با کمبود غذا مواجهن و همیشه عده‌ای هستن که از گرسنگی رنج میبرن. یک کار وحشتناک دولت کره در مورد توزیع غذا اینه که دولت وعده‌های غذایی ماهانه رو بر اساس طبقه اجتماعی و وفاداری به رژیم توزیع میکنه. این نظام مردم رو به شدت به دولت وابسته کرده و بازار آزاد فقط به طور غیر رسمی فعالیت میکنه. همه چی تحت سیطره دولته و دولت هم تحت کنترل شدید کیم جونگ اون رهبر کره. اینقدر شرایط برای مردم سخته که بعضی از افراد سعی میکنن از راههای غیر قانونی مواد غذایی رو از چین قاچاق کنن تا بتونن نیازهای روزمرهشون رو تأمین کنن. کره شمالی از یک سیستم طبقاتی به اسم سونگبون استفاده میکنه. حالا این چیه؟ این سیستم تعیین میکنه که یه نفر چه شغلی میتونه داشته باشه، کجا زندگی کنه و چه مقدار دسترسی به منابع دولتی داشته باشه. این سیستم بر اساس وفاداری خانوادگی به دولت و رژیم تعیین میشه. افرادی که در طبقه پایین‌تر قرار دارن از دسترسی به آموزش با کیفیت، خدمات بهداشتی و حتی فرصت‌های شغلی محروم میشن. توی کره شمالی مطلب مهم دیگه‌ای که برای زندگی مردم وجود داره اینه که سفرهای داخلی توی کره به شدت کنترل میشه. انگار همیشه حکومت نظامیه. حالا که تا اینجای ویدیو رو دیدی یه لایک و سابمون نشه؟ لطفاً زنگوله رو فعال کن تا به محض آپلود ویدیوها نوتیفش برات بیاد. گفتم مردم نمیتونن بدون مجوز از دولت آزادانه بین شهرها و مناطق مختلف سفر کنن. فکر میکنی چرا دولت همچین کاری کرده؟ اگه نمیدونی اینو گوش کن. دولت رفت و آمد مردم بین شهرها رو کنترل میکنه تا مردم نتونن به سمت مرزهای چین و کره جنوبی برن و مبادا تصمیم بگیرن فرار کنن. حتی کسایی که اجازه دارن سفر کنن باید از مسیرها و وسایل نقلیه تعیین شده دولتی استفاده کنن. تقریبا همیشه مردم کره شمالی تحت کنترل دولت کار میکنن. دولت مسئول توزیع کار و دستمزد هاست و توی کره شمالی شغل آزاد و بازار آزاد خیلی محدوده. یکم باورش سخته نه؟ دلیل این همه محدودیت رو درک نمی‌کنن. بیشتر مردم توی بخش‌های دولتی مثل کارخونه‌ها، معادن و کشاورزی کار می‌کنن. فکر کن همه اینا دولتیه و از نظر مالی وابسته به توزیع و کمک‌های دولتن. وقتی همه چیز دولتی باشه، مردم معیشتشون در گروه کار برای دولته. پس دست با خطا نمی‌کنن که مبادا جیره و مواجبشون قطع بشه. غافل از این که وقتی سختگیری زیاد باشه، مردم در تنگنا قرار بگیرن، راه در روشن پیدا میکنن. توی کره شمالی هم همینطوره. توی سالهای اخیر بعضی از مردم از طریق بازار سیاه و کارهای غیرقانونی درآمد بیشتری به دست آوردن. مردم کره شمالی حق انتخاب آزادانه برای زندگی، حتی لباس و موسیقی و مدل موهاشون هم ندارن و با محدودیت‌های شدیدی مواجهن. فکر کن دولت به طور رسمی چند مدل مو برای خانوما و آقایون انتخاب کرده.
کسی حق نداره غیر از این مدل‌ها موهاشو کوتاه یا استایل کنه، وگرنه قطعاً مجازات میشه. تازه هیچ مردی حق نداره مدل موی کیم جونگ اون رهبر کره رو برای خودش بخواد و موهاشو اون شکلی کوتاه کنه، چون ایشون مدل موهاشون خاصه، وگرنه مجازات سنگین نصیب فرد خطاکار میشه. حالا این فرمونو بگیر برو جلو، در مورد موسیقی، فیلم، حتی مد خارجی همه ممنوعه. ظاهراً کره شمالی اول ممنوع و مجازات بوده، بعد شده کشور. خیلی رو اعصابه نه؟ آی دلم خنک میشه وقتی میبینم مردم زیر بار نمیرن. فکر کن این همه چالش دارن در برابر دولت و کیم جونگ اون، اما کار خودشونو میکنن. البته نه همه. مثلا بازارهای غیر رسمی به اسم جانگ مادانگ رو درست کردن که به شکل نیمه قانونی فعالیت میکنن. این بازارها جایی شده برای خرید و فروش کالاهای خارجی. مردم از این بازارها مواد غذایی و کالاهای قاچاق شده از چین رو تهیه میکنن. بعضی از خانواده‌ها هم از طریق قاچاق کالا و اطلاعات به نوعی از شبکه پنهان اقتصادی و اجتماعی دسترسی پیدا میکنن که بهشون کمک میکنه بتونن توی این بلبشو به بقا ادامه بدن. به طور کلی زندگی روزمره توی کره شمالی ترکیبی از سرکوب دولتی و تلاش‌های مردم برای دور زدن دولت و بقاست. این جامعه و کشور بسته مردم رو مجبور کرده تا ابتکار داشته باشن و راههایی برای ادامه بقا با وجود کمبودها و محدودیت‌ها پیدا کنن. خیلی‌ها باور نمی‌کنن که بشه تو قرن حاضر اینجوری توی یک کشور حکومت کرد. حاضری به همچین کشوری سفر کنی و از نزدیک ببینی که حقیقت داره یا نه؟ توی کامنت ها به هم بگو. و این ویدیو رو هم که روی تصویر میاد در مورد رهبر کره و ثروتش حتما ببین. ممنون از همراهیت تا آخر این ویدیو.